امشب در 24 جمعیت انبوه معترضان زاهدانی در 16مین جمعه اعتراضی و تجمع معترضان گالیکش و راسک برای حمایت از مولوی گرگیج و مولانا نقشبندی. حمایت قاطع هلند از تحریم سپاه پاسداران به عنوان یک نهاد. وزیر خارجه هلند خواستار تعهد کشورهای اروپایی در برخورد با سپاه شد. پیوستن شماری از اعضای پارلمان بریتانیا به کارزار حمایت از زندانیان سیاسی در ایران. نمایندگان کفالت نمادین بازداشت شدگان و محکومان اعتراضات رو به عهده گرفتند. و نارضایتی کارمندان گوگل از واکنش این شرکت به اعتراضات ایران. نشریه وایرد از دست به کار شدن بعضی کارمندان شرکت‌های فناوری برای کمک به دور زدن فیلترینگ در ایران خبر میده. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. در ادامه جمعه‌های اعتراضی در سیستان و بلوچستان، معترضان در شماری از شهرهای این استان برای 16مین هفته پیاپی به خیابون‌ها آمدند. اعتراضات امروز در حالی برگزار شد که نیروهای امنیتی با ایجاد چندین ایست بازرسی سعی در کنترل جمعیت داشتند. سپاه جنایت میکنه، خامنه‌ای حمایت میکنه. قسم به خون یاران ایستاده ایم تا پایان. این همه سال جنایت، مرگ بر این ولایت. در شهر راسک هم معترضان در حمایت از مولوی عبدالحمید و مولوی نقشبندی، امامان جمعه اهل سنت و معترض به سیاست‌های حکومت به خیابان‌ها آمدند و شعار دادند. مولوی عبدالحمید اسماعیل زهی امام جمعه اهل سنت زاهدان در خطبه نماز جمعه گفت 80 ساله ها نمیتونن برای جوانان امروز تصمیم بگیرن. سال نمیتوانند و 80 سال امروز تصمیم بگیرن برای جوانان، مگر اینکه از انتظارات جوانان اطلاع داشته باشند. جوان بله امروز قانون امروز قوانین دنیا از 27 سال 28 سال مورد تجدید نظر قرار میگیرند، چون نسل جدید شرایط جدید دنیای این شرایط جدید دنیا بالاخره دیگه نیاز داره، دیگه احتیاج هست. قانون اساسی ما بسیار جای تأسفه که حالا 44 سال میشه
که یک همون قانونه که اون بزرگواران اون روز تصویب کردن همون در دست ما هیچ تغییرات نخورده. خواسته اینه ما برآورده بکنیم در جهت برآورده ساختن، خواسته او قدم برداریم. جوان نه به زندان نیندازید، اگر با او صحبت کنید، با اونا بیرحمی نشه، اینا شکنجه نکنند، اینها را اینا اعدام نشن. آلان توفیقی، تحلیلگر سیاسی از بروکسل با ما. آقای توفیقی، به نظر میاد که این امامان جمعه اهل سنت شهرهای مختلف بلوچستان یک دردسر بزرگ برای حکومت شدن، چون تقریبا از همون پلتفرمی که بالاخره حکومت استفاده میکنن، نماز جمعه، ولی حرفایی که میزنن حرفایی هستش که معترضان در خیابانها میزنن، نه حاکمیت. دقیقاً. البته خب در مناطق مختلف کشور متناسب با شرایط فرهنگی که در هر نقطه‌ای از ایران ممکنه وجود داشته باشه، مردم به خوبی خودشون روش‌های مبارزه و متدها و شعارهاشون رو انتخاب میکنن. البته واقعیت این هستش که در جایی مثل سیستان و بلوچستان آنچه که ما امروز میبینیم فوران خشم سالیانی هستش که در اون جمهوری اسلامی در ابعاد مختلف مذهبی و سیاسی تبعیض‌هایی رو به وجود آورده که امروز دیگه مردم ایران و مردم زاهدان و کل مناطق اهل سنت نشین اون رو نمیپذیرند. به خاطر اینکه اگر در مناطقی مثل سیستان و بلوچستان تا قبل از انقلاب فقط مسئله توسعه اقتصادی و عقب ماندگی‌های اقتصادی بود و به نوعی تبعیض طبقاتی و اقتصادی وجود داشت از لحاظ توسعه، بعد از انقلاب نه تنها این موضوع جبران نشد، بلکه به اون تبعیض‌های مذهبی و نارواداری‌های اهل تشیع نسبت به مردم اهل سنت اونجا روزافزون افزایش پیدا کرده و اتفاقا خود آقای مولوی عبدالحمید و سایر در واقع بزرگان اهل سنت در این مناطق بارها با مسئولین حکومتی مذاکره کردن، نامه نوشتن و وقتی که جواب نگرفتن الان در خیابان هستن. من فکر میکنم الان زاهدان تبدیل به یک نقطه امیدی شده در این مبارزات 4 ماهه و خوب هستش که مردم ایران این صدا رو بشنون که تقاضا میکنن که تهرانی با شرف، اصفهانی با شرف، کردستانی با شرف، حمایت. آقای توفیقی، از یک منظر دیگه هم به نظر میاد که یک استیصالی هم در بین نیروهای امنیتی وجود داره برای نحوه برخورد. برای اینکه اگر به یاد داشته باشید 15-16 هفته پیش که این اعتراضات بعد از اولین نماز جمعه در بلوچستان شروع شد، سرکوب شدید بود، کشتار بود، بسیاری کشته شدن، بعد بازداشت و اینها. امروز دوباره دیدیم بعد از چندین هفته تعداد زیادی ایست بازرسی گذاشتن، سعی کردن محدود بکنن رفت و آمد معترضان رو، ولی تا اینجا به نظر نمیاد که جواب داشته باشه. چه روی کردی به نظرتون حکومت در پیش خواهد گرفت در مقابل اونها؟ خب ببینید، حکومت هرگز در مورد مناطقی مثل سیستان و بلوچستان یا کردستان یک رویکرد اصطلاحاً نرم نداشته. همواره تا تونسته با سخت‌ترین روش‌های ممکن، شما درست اشاره کردید، در همون اولین جمعه اعتراضی در زاهدان بیش از 100 نفر در یک روز کشته شد توسط نیروهای حکومتی که بعداً در اون بولتن محرمانه خود خامنه‌ای گفت که مردم رو با تیربار به رگبار بستن. بنابراین من فکر میکنم که نوعی استیصال در نیروهای امنیتی دیده میشه. اونها تلاش میکنن که در دل مردم رعب و وحشت ایجاد بکنن، ترس ایجاد بکنن و سعی بکنن که مردم از خواسته های خودشون دست بکشن. اما از اونجایی که مردم در جایی مثل زاهدان، در جایی مثل کردستان و بسیاری از نقاط دیگر ایران به این نتیجه رسیدن که در هر حال این ستم و تبعیض ادامه پیدا میکنه، در خیابان کشته میشن، بازداشت میشن، شکنجه میشن، اعدام میشن، ربوده میشن، شکنجه میشن و کشته میشن. خب طبیعتا مردم الان در نقطه‌ای قرار گرفتن که دیوار ترس رو فرو شکستند و در واقع نیروهای امنیتی حکومت هم به نوعی ناتوان هستند در برابر کنترل مردم، چون مسئله 1 نفر و 10 نفر و 100 نفر نیست، هزاران نفر به بهانه‌هایی که همونطور که شما اشاره کردید که از تریبون‌های رسمی خود حکومت مثل نماز جمعه و اینها براش
در واقع تبلیغ میشه اونجا حضور پیدا میکنن و از اونجایی که صدای دیگری به غیر از صدای حکومت دارن خب ایجاد وحشت کرده. اما من فکر میکنم که این دیوار ترس دیگه برای مردم قابل به وجود اومدن نیست. ممنونم از شما. آلان توفیقی، تحلیلگر سیاسی از بروکسل. در استان گلستان حامیان محمد حسین گرگیج روحانی اهل سنت برای حمایت از او از ساعت‌های اولیه صبح مقابل خانه‌اش تجمع کردند. آقای گرگیج در طول هفته‌های گذشته از رفتن به منبر و برگزاری نماز جمعه منع شده و در خانه‌اش در حصر خانگی. همانطور که سیدنا حسین همه خانواده جانشو فدای دین محمد و رسول الله کرد، از مولانا گرگیج میخواهیم همانطور شجاعتی چون سیدنا حسین امروز به خرج بجهد و ما را نماز بدهد و این را بداند تا فرزندان او اینجا هستند باذن الله کشته میشوند و نمیذارند کوچکترین بی‌حرمتی به عالم ما بشود. محمد حسین گرگیج در تجمع حامیانی که در مقابل خانه‌اش تجمع کرده بودند گفت آقایان به او گفتند که مصلحت در نماز جمعه شرکت نکنه، اما حکومتی که صدای مردمش رو نشنوه لایق حکومتداری به گفته او نیست. باید انسان‌هایی که مسئولیت دینی و دنیوی مردم را دارند این مردم را ببینند و به خواسته هایشان اجابت بکنند و جواب دهند. حکومتی که با مردم نباشد حکومت نیست. حکومتی که صدای مردم را نشنود اون لیاقت حکومت کردن را ندارد. امروز مراسم 40م عاید رستمی در گرگان برگزار شد. ماموران امنیتی اجازه تجمع به معترضان ندادند. به گفته یک شاهد عینی دختری که حجاب از سر برداشته بود از سوی ماموران مورد حمله قرار گرفت. ماموران لباس شخصی به زور و ارعاب متوسل شدند تا شرکت کنندگان در این مراسم رو متفرق کنند. ماموران امنیتی همینطور با تحت فشار گذاشتن خانواده مجیدرضا رهنورد مانع برگزاری مراسم 40م این معترض 23 ساله اعدام شده در بهشت رضای مشهد شدند. با سلام، امروز 1401 مسیر منتهی به بهشت رضای مشهد قفل. جمعه 30 دی ماه 1401 40م شهید مجیدرضا رهنورد. بهشت رضا پر از لباس شخصی، پر از نیروهای حفاظت فیزیکی، اکثر مسیرها بسته است. کاملیا سجادیان مادر محمد حسن ترکمان از کشته‌های اعتراضات سراسری میگه
مقامات جمهوری اسلامی سنگ‌تراشی رو که قرار بود سنگ مزار محمد حسینی معترض اعدام شده رو بسازن به همراه شاگردانش به جرم اندازه‌گیری قبر این جوان اعدام شده بازداشت کردند. سازمان عفو بین‌الملل با انتشار یک فراخوان از فعالان مدنی درخواست کرده تا به مقامات جمهوری اسلامی درباره محمد قبادلو فشار بیارن تا حکم اعدام این جوان معترض رو فوراً لغو و دسترسی او به یک دادرسی منصفانه و بدون توسل به مجازات اعدام رو تضمین کنه. در بیانیه سازمان آمده که محمد قبادلو جوان 22 ساله با سابقه طولانی اختلالات روانی در معرض خطر اعدامه. رها بحرینی، حقوقدان و پژوهشگر عفو بین‌الملل در امور ایران گفته محمد قبادلو در دوران بازداشت از نظر جسمی و روحی در وضعیتی آسیب‌پذیر بوده و باید حکم صادره برای او لغو بشه. محمد قبادلو در خطر فوری اعدام قرار داره. 2 حکم اعدام برای او پس از دادرسی‌های به شدت غیرمنصفانه و نمایشی صادر شده. او در دوران تحقیقات که حدود 1 ماه طول کشیده هیچ دسترسی به وکیل نداشته. بر اساس اطلاعاتی که به دست عفو بین‌الملل رسیده در این مدت به شدت مورد ضرب و شتم قرار میگیره، به خصوص وقتی که در بازداشتگاه پلیس امنیت بعد از چند روز به زندان تهران بزرگ فرستاده میشه و برای مدتی چندین بار به نزد بازپرس شعبه 1 شهرستان رباط‌کریم برده میشه و هر بار به گفته خودش در جریان این انتقال‌ها دست و پای او رو به هم می‌بندن، کف ماشین میندازن و به شدت مورد ضرب و شتم قرار میدن. به علاوه در تمام دوران تحقیقات و در اولین جلسه محاکمه محمد قبادلو دسترسی به داروهای مورد نیازش برای اختلال 2 قطبی رو نداشته و بنابراین به شدت وضعیت سلامتی ذهنیش رو به وخامت میره و در چنین شرایطی که از او اعتراف گرفته میشه در جریان محاکمه در دادگاه انقلاب اصلا دسترسی به وکیل تعیینی مستقلش نداشته و در فاصله این 2 جلسه محاکمه، کل محاکمه شامل 2 جلسه کوتاه بوده، در سلول انفرادی بدون دسترسی به داروهاش قرار میگیره. اینو هم اضافه بکنم که در 2 ماه منتهی به حادثه روز 31 شهریور محمد قبادلو دچار اضطراب شدید و اپیزودهای مرتبط با بیماری 2 قطبیش بوده و در واقع در یک وضعیت بسیار آسیب پذیر بوده. این حکمی که صادر شده به منزله سلب خودسرانه حق حیات اگر به اجرا گذاشته بشه و باید فوراً لغو بشه و زمینه یک دادرسی منصفانه بدون توسل به مجازات اعدام و بدون استناد به اعترافات اجباری فراهم بشه. خب اجازه بدید بریم به لیما، پایتخت پرو. تصاویر زنده داریم از این شهر که 2 هفته‌ای هست کل کشور در ناآرامی در پی اخراج رئیس جمهوری پیشین کشور پدرو کاستیلو، در پی برکناری او و به زندان انداختنش. همونطور که در تصاویر هم می‌بینید هزاران نفر در خیابان‌های این پایتخت ساحلی این کشور آمریکای جنوبی به خیابان‌ها آمدن. ماجرا از اینجا شروع شد که آقای پدرو کاستیلو که اختلافاتی با نمایندگان مجلس این کشور داشت، قصد تغییر پارلمان رو داشت، اما پارلمان پیش دستی کرد و با برکناری او و بعد محاکمه او به اتهام طغیان او رو روانه زندان کرد و الان کسی که پیشتر معاون او بوده یعنی خانم دینا بولارته جایگزین او شده. اما معترضان 2 هفته‌ای هستش که در خیابان‌های نه فقط لیما بلکه در نقاط مختلف پرو جمع میشن تا به این شرایط اعتراض بکنن و خواهان بازگشت رئیس جمهوری پیشین به قدرت بشن. شهر ناآرام هست تا اینجای کار. در این 2 هفته بالای 18 نفر گمان میره که کشته شده باشن، از جمله تعدادی از نیروهای امنیتی. آنچه میبینید تصاویر زنده هست از پایتخت پرو، لیما. وزیر خارجه هلند با انتشار رشته توییت‌های گفته کشورش به شدت از تحریم سپاه پاسداران حمایت میکنه. ووبکه هوکسترا نوشته در دیدار با جوزف بورل خواستار تحریم مسئولین جمهوری اسلامی به دلیل نقض فاحش حقوق بشر طی ماه‌های گذشته در ایران شده. وزیر خارجه هلند با اشاره به حمایت قاطع کشورش از قرار دادن نام سپاه پاسداران به عنوان یک نهاد در فهرست تحریم‌ها گفته این امر مستلزم تعهد مشترک کشورهای عضو اتحادیه اروپا است. دامون گلریز، پژوهشگر مطالعات صلح و امنیت بین‌الملل دانشگاه لاهه از هلند با ماست. آقای گلریز، دیدیم که در پارلمان اروپا نمایندگان پارلمان یک صدا خواستار تروریستی خواندن سپاه پاسداران شدن. میدونیم که در کمیسیون اروپا شاید شرایط کم سخت‌تر باشه، اما کشورهای اروپایی به نظر میاد جدا جدا هر کدومشون دارن یک اقداماتی میکنن، از جمله صحبت‌های اخیر وزیر خارجه هلند.
اولا اجازه بدید من این رو بگم که شما خیلی قشنگ اسم ایشون رو تلفظ کردید. اغلب تلفظ اسم هلندی‌ها خیلی کار سختیه. از این جهت تبریک میگم به شما. دقیقاً درسته. ببینید به خاطر اینکه هلند کشور دموکراتیکی هست، تصمیم پارلمان هلند و همچنین در سایه میتونم بگم تصمیم قاطع پارلمان اروپا و فشاری که ایرانیان اینجا، درسته تعداد ایرانیان کمه ولی با 50,000 ایرانی هلندی، ولی این تصمیم به هر حال تاثیرگذار بوده به خاطر دیدارهایی که میدونید هلند نخستین کشوری هست در اتحادیه اروپا که هیئتی از ایرانیان مهاجر، ایرانیان هلندی به اصطلاح با نخست وزیر دیدار کردن، با وزیر امور خارجه دیدار کردن. همه اینها فشار رو انقدر زیاد کرده که آقای هوکسترا که وزیر امور خارجه باشن، میدونید تا 1 ماه پیش با از نظر رسمی با قرار دادن جمهوری اسلامی در لیست تحریمی، یا به جوری دیگه بتونم بگم اخراج جمهوری اسلامی از لیست کمیسیون زنان سازمان ملل مخالفت میکرد، ولی امروز قاطعانه نه فقط از تحریم دفاع میکنه بلکه کشورش پارلمان قاطعانه از قرار دادن سپاه در لیست تروریستی دفاع میکنه و در اروپا هم این اتفاق افتاده در حداقل پارلمان اروپا و اینها نشون دهنده به نظر من موفقیت مردم ایران در داخل و ایرانیان خارج از کشور برای افزایش فشار که تأثیر میگذاره. این افزایش رو در همین توییت ها میشه مشاهده کرد. میدونیم که روابط جمهوری اسلامی با کشورهای اروپایی، چه اروپای قاره‌ای و چه بریتانیا، فراز و فرود زیاد داشته در این نزدیک 44 سال. فکر میکنید این بار آیا یکی دیگر از همون تنش هاست یا اتحادیه اروپا به یک جای رسیده که فکر میکنه دیگه کافیه، هر چقدر مدارا کردیم با جمهوری اسلامی دیگه بسته؟ ببینید پارلمان اروپا قاطعانه و واقعا میشه بگیم یه ریلگذاری تغییر راهبرد رو از مماشات به تقابل رقم زد با تصویب قطعنامه‌ای که پنجشنبه انجام شد و در عمل با تروریستی اعلام کردن بند 11 این قطعنامه سپاه جمهوری اسلامی رو تروریست نامید، حکومت تروریست نامید و این نکته خیلی مهمیه. ولی خب تصمیم از اعلام موضع خیلی فرق میکنه و اقدام خیلی فرق میکنه. تصمیم اون رو شورای اروپا میگیره که نخستین جلسهش شورای وزرای خارجه اتحادیه اروپا هست، دوشنبه آتی ساعت 10 صبح در بروکسل و در اونجا ایران یکی از مسائل جزئی بحث خواهد بود، نه یکی از مسائل مهم یا حتی مسائل اصلی. از این جهت ما راه طولانی رو در پیش داریم. من قبلا خدمت شما عرض کردم همکارانتون و این شورای اروپا رو باید سوق داد به اینکه این تصمیم رو بگیرن. تصمیمی که خب تبعات زیادی داره، تصمیمی که البته من در صحبتایی که با سیاستمداران هلندی داشتم بهشون گفتم که جمهوری اسلامی خیلی ضعیف‌تر از اون چیزیه که به نظر میرسه. ما در مورد واکنش حکومت به حمله به قاسم سلیمانی، در مورد واکنش حکومت به انواع و اقسام تحریم‌های دوران ترامپ اگه خاطرتون باشه مواجه شدیم با این ضعف و این بار هم همینطور خواهد بود. حتی نگرانی که بعضیا دارن که مثلا فرض بکنید پوتین مخالفت بکنه و کشورهای عضو رو، چون حق وتو دارن کشورهای عضو، باید به اجماع برسن، به اصطلاح همه باید رأی آری بدن، کشورهای عضو رو مثل مجارستان زیر فشار بگذاره که رأی منفی بده، به نظر من دقیق نیست، چون اتفاقا به نفع پوتین هست که جمهوری اسلامی سپاه پاسدارانش در لیست تروریستی قرار بگیره و نه به ضررش. از این جهت احتیاج به یه مقداری فشار بیشتر ایرانیان، احتیاج به یه مقداری استدلال‌های دقیق‌تر در مقایسه با مماشاتگرانی که هنوز در اروپا صدای بلندی رو دارن. ممنونم از شما. دامون گلریز، پژوهشگر مطالعات صلح و امنیت بین‌الملل دانشگاه لاهه از هلند با ما. عده‌ای از نمایندگان پارلمان بریتانیا هم با پیوستن به کارزار بین‌المللی حمایت از زندانیان سیاسی در ایران کفالت نمادین بازداشتی‌ها و محکومان اعتراضات اخیر ایران رو به عهده گرفتن. این تصمیم نمایندگان پارلمان بریتانیا بعد از ملاقات با چند نفر از فعالان مدنی ایرانی تبار گرفته شده و با حمایت جرمی کوربن رهبر سابق حزب کارگر همراه بوده. پیشتر هم نمایندگان پارلمان‌های دیگر کشورهای اروپایی مثل آلمان و فرانسه کفالت بازداشت شدگان و محکومان اعتراضات جاری رو به عهده گرفته بودند. امید شمس، حقوقدان و تحلیلگر امور بین‌المللی از لندن با ما. آقای شمس، چقدر فکر می‌کنید که این پذیرفتن
کفالت سیاسی زندانیان اون فشاری رو که به دنبالش هستن بر جمهوری اسلامی میاره؟ درود بر شما. من فکر میکنم این کارزاری که به راه افتاده برای جلب حمایت و توجه سیاستمداران چند ویژگی داره. مهمترین ابزاری که در اختیار به طور کلی جنبش فعلی هست برای متوقف کردن اعدام‌ها، جلب توجه عمومی و جهانی به مسئله اعدام‌ها، به مسئله نقض حق دادرسی عادلانه و شرایط واقعا اسفباری هستش که در ایران طی میشه برای اینکه این احکام صادر بشه و اجرا بشه. این حمایت ها میتونه از این بابت بسیار مؤثر باشه، اما نکته که مهم هست این هستش که در شرایط فعلی مسئله قیام مردمی ایران مسئله بسیار قابل توجهی است و همون میزانی که به نظر میرسه که مردم ایران نیازمند توجه و حمایت سیاستمداران دنیا هستن، سیاستمداران دنیا هم به همون میزان نیاز دارن که خودشون رو به شکلی متصل بکنن با این جنبش مردمی. بنابراین اهمیت داره که در واقع از این حمایت ها یک توان سیاسی بیرون کشیده بشه، منجر بشه به سیاست گذاری، به قانون گذاری هایی که جمهوری اسلامی رو به شکل عملی با اقدام های مشخص و مصرح مجبور به توقف اعدام ها کنه. در غیر این صورت اینکه صرفاً در واقع سیاستمداران بخوان کسب سرمایه بکنن از این جنبش با عکس گرفتن و صرفاً اعلام حمایت های زبانی و لفظی میتونه صرفاً برای اونها مفید باشه تا برای در واقع قربانیان نقض حقوق بشر در ایران و محکومین به اعدام. اون چیزی که اهمیت داره این هستش که در واقع اون جنبش‌ها و کارزارهایی که جلب حمایت میکنن از سیاستمداران از اونها در واقع درخواست‌های دقیق مشخصی داشته باشن در جهت سیاست‌گذاری، در جهت اینکه اقدامات عملی وجود داشته باشه و پاسخ قاطعی داده بشه به جمهوری اسلامی در صورتی که در واقع دست به اعدام‌های مجددی بزنه. این اجماع فراجناحی هم جالب هست آقای شمسی، اینطور نیست مثلا جرمی کوربن خودش از اون چهرهایی که در میشه گفت چپ افراطی زمانی در پرس تیوی جمهوری اسلامی برنامه تلویزیونی داشت و اینکه او هم صداست با کسانی که معمولا شاید از طیفای متمایل‌تر به راست اقدامات این چنینی می‌کردن جلب توجه می‌کنه، اینطور نیست؟ همینطوره کاملا همینطوره. ببینید جرمی کوربن اگه بخوایم صریح باشیم یکی از بزرگترین موانع بر سر راه جنبش‌های مخالف جمهوری اسلامی بوده در سال‌های گذشته. بارها مخالفت کرده با تحریم‌های علیه جمهوری اسلامی، بارها مخالفت کرده با تحریم سپاه و یک چهره بسیار منفوری است در میان مخالفان جمهوری اسلامی، حتی در بین کسانی که در واقع حزب کارگر رو به عنوان حزب مطلوب میپسندند. اما نکته‌ای که وجود داره همونطور که عرض کردم این هست که امروز سیاستمداران دنیا نمیتونن خودشون رو به یک شکلی متصل نکنن به این جنبش مترقی، برای اینکه قطعاً در واقع ضرر خواهند کرد. این دلیلش است. یعنی دلیلش این به اعتقاد من در بسیاری از این سیاستمداران مثل جرمی کوربین که این تغییر جهت رو دادن، این مسئله نیست که لزوما باور دارن به اون در واقع آرمان هایی که داره این انقلاب اخیر به شکل نمایندگی میکنه، بلکه در واقع خودشون رو میخوان عقب نمونن از این حرکت بزرگی که اتفاق افتاده و به یک شکلی خودشون رو به این جنبش مترقی متصل کنن. در غیر این صورت مطمئنا رای دهندگانی رو از دست خواهند داد، حمایت هایی رو از دست خواهند داد و این اشکالی نداره. به اعتقاد من مهم این هستش که در شرایط فعلی از همه این توان استفاده بشه، از این چرخش سیاسی استفاده بشه، به جایی که در واقع این نیروها بخوان برای جمهوری اسلامی راه رو هموار بکنن که نفوذ خودش رو افزایش بده. باید امروز از اونها خواست که تضمین‌های عملی بدن در مقابل صحبت‌هایی که میکنن برای اینکه به پیش ببرن اون برنامه‌هایی رو که این خیزش در نظر داره، به ویژه مسئله تروریستی خوندن سپاه، مسئله تحریم‌های ویژه و سازماندهی شده در جهت پاسخگو کردن جمهوری اسلامی. ممنونم. امید شمس، حقوقدان و تحلیلگر امور بین‌الملل از لندن. نزدیک به 50 شخصیت سرشناس بلژیکی با امضای توماری خواستار آزادی اولیوی واندکاستل، امدادگر بلژیکی بازداشت شده در ایران شدند. آقای واندکاستل 11 ماه پیش در ایران بازداشت شد. دولت بلژیک و سازمان پزشکان جهان گفتند این امدادگر در شرایط غیر انسانی نگهداری میشه. به گزارش خبرگزاری قوه قضاییه جمهوری اسلامی، این امدادگر در 4 اتهام مجموعاً به 40 سال زندان محکوم شده که 12.5 سال اون قابل اجراست. مصدق پارسا همکارم از بروکسل با ماست با جزئیات بیشتر. مصدق. فرداد 331 روز، حالا به وقت ایران وارد 332مین روز شدیم
که این امدادگر بلژیکی در ایران بازداشت هست و شرایط غیر انسانی که نهادهای مختلف او را وصف میکنن. حالا نه تنها دهها چهره سرشناس بلژیک در رشته‌های مختلف این درخواست را کردند، بلکه در روزهای گذشته ما شاهد این بودیم که چنین درخواستی از سوی جریان‌ها و سازمان‌های مختلف در ارائه شده. پارلمان اروپا خواسته که به این امدادگر باید بدون قید و شرط آزاد بشه، زیرا در شرایط غیر انسانی و بدون داشتن دسترسی به اساسی ترین حقوق و نیازهایی که یک آدم در زندان داره نگهداری میشه و خواسته شده که باید سیاست گروگانگیری جمهوری اسلامی بهش نقطه پایان گذاشته بشه. در کنارش سازمان پزشکان بدون مرز اشاره کرده به اینکه وضعیت این امدادگر بلژیکی خوب نیست و باید رسیدگی بشه به وضعیتش. در کنار همه نامهایی که بردم 35 نهاد غیر انتفاعی در بلژیک در نامه‌ای سرگشاده که نوشتن از مقامات اروپایی خواستن تا تمام تلاششان را بکنن تا جمهوری اسلامی را زیر فشار قرار بدن و این امدادگر را بدون قید و شرط بتونن از زندان جمهوری اسلامی در بیارن. در قدم اول از مقامات اروپایی خواسته شده که تلاش کنند تا با یک تیم پزشکی در تماس باشند، زیرا شرایط سلامت او مورد سوال و زیر خطر قرار داره و نرسیدن امکانات پزشکی به او میتونه هر لحظه جانش را در خطر بگذاره. در قدم اول از مقامات اروپایی چنین درخواستی شده، در کنارش خواسته شده تا برای آزادی او کار بشه، در حالی که میشه گفت در بلژیک یکی از نکات جنجالی که وجود داره که آزادی این زندانی و این امدادگر زندانی در ایران منوط شده به آزادی اسدالله اسدی و به مبادله آنها که از سوی دادگاه قانون اساسی بلژیک این حکم متوقف شده و به همین دلیل در حقیقت بسیاری از فعالان در بلژیک و در سراسر اتحادیه اروپا چون این اقدامی را از سوی جمهوری اسلامی یک نمونه آشکار گروگانگیری میدانند که امدادگران و شهروندان خارجی، حالا جدای شهروندان دو تابعیتی، شهروندان خارجی را بازداشت میکنه و در بدل آزادی اونها از کشورهای خارجی امتیاز میگیره و بسیاری از کسانی که در بروکسل به این حکم معترض بودند بارها و بارها و حتی در همین نامه‌های اخیر هم گفتند که چون این اقدامی سلامت و امنیت بسیاری از افراد دیگر در خطر قرار میده، زیرا این به عنوان سلاحی از سوی جمهوری اسلامی بارها و بارها استفاده خواهد شد. ممنونم از تو مصدق پارسا، همکارم از بروکسل. در حالی که فقط 2 روز به شروع جشنواره تئاتر فجر باقی مونده، چهره‌های شناخته شده تئاتر در برابر بزرگترین اتفاق سال سکوت کردند. از فهرست اعلام شده بیشتر نمایش‌های شرکت کننده از بخش استان‌ها و از سوی کارگردان‌های تازه‌کار هستند. همینطور علیرغم وعده‌ها و تهدیدهای مسئولان برای شرکت در جشنواره موسیقی فجر، هنوز هیچ خبری از گروه‌های شرکت کننده و جزئیاتش منتشر نشده. علی مصلح روزنامه‌نگار و منتقد سینما از ترکیه با ما. آقای مصلح، می‌دونیم که چرا شرکت نمی‌کنن هنرمندان اونطوری که مقامات می‌خوان در این جشنواره‌ها؟ چقدر مایه رسوایی خواهد بود برای جشنواره فجر؟ ببینید، در حالی که همه توجه ها جلب بود به مسئله جشنواره فیلم فجر و طبیعی هم هستی که به هر حال مخاطب بیشتری داشته، شهرت بیشتری داشته و درخواست های تحریمش مطرح می شده، به شکل خیلی در واقع زیرپوستی جشنواره تئاتر فجر داره به یه شکل عجیبی برگزار میشه. یعنی از 25 دی با یه بخشی با عنوان رادیو تئاتر شروع شد. الان به وقت تهران فکر کنم وارد 1 بهمن شدیم، بخش نمایش‌های صحنه‌ایش در واقع آغاز میشه. یعنی به یه شکل خیلی پراکنده و نامتعارفی داره برگزار میشه و این نمایش‌هایی که گفتید از طرف در واقع کارگردان‌های ناشناس، دلیلش اینه که در واقع چون میدونستن امسال هیچ کارگردان یا نمایشنامه نویس سرشناسی شرکت نمیکنه، از 3 تا 25 دی 5 تا جشنواره منطقه‌ای و موضوعی برگزار کردن و گفتن
گفتن که در واقع برگزیده اینها میاد در این جشنواره اصلی در واقع روی صحنه میره و این اصلا خیلی شکل عجیبیه برگزاری برای جشنواره‌ای که به هر حال در سالهای نچندان دور چهره‌های مطرح و نام‌های بزرگی در واقع آثارشون رو می‌آوردن و روی صحنه اجرا می‌کردن و بعد به اجرای عمومی می‌رسیدن. البته که جشنواره تئاتر فجر در سالهای اخیر اون اهمیت سابقش رو از دست داده بود به خاطر اینکه اون حالت انحصاری که اداره کل هنرهای نمایشی و تئاتر شهر و تالار وحدت و اینا بود با راه اندازی تئاترهای خصوصی شکسته شده بود. ولی حتی با همین استانداردهای چند سال اخیر هم این اتفاق بی سابقه است که به قول شما سکوت محض کنن اهالی تئاتر در برابر برگزاری این جشنواره. حالا این به یه شکلی داره برگزار میشه. درباره جشنواره موسیقی فجر اوضاع خرابتره. از اول آبان که فراخوان این جشنواره ارائه شده و در واقع گفتن که آثارشون رو بفرستن و بهزاد عبدی به عنوان دبیر جشنواره موسیقی فجر معرفی شد تا همین الان شما اگر به وبسایت جشنواره موسیقی فجر مراجعه کنید هیچ خبری وجود نداره. این سکوت به حدی بود که وزیر ارشاد نیمه اول دی اومد گفت بهزاد عبدی همچنان دبیر جشنواره است و اگه یادتون باشه اون حرف‌های عجب و غریبی که بیاین کنسرت اجرا کنین و از این قبیل و بعد اون ماجرای کنسرتی که پرواز همای در تالار وحدت برگزار کرد برای بزرگداشت قاسم سلیمانی که یک رسوایی بزرگ به بار آورد و اومد گفت که من پول رو پس دادم مثلا این آلبوم رو منتشر نمی‌کنم چون رونمایی از یک آلبوم بود. ببینید مجموعه اینها رو که نگاه می‌کنیم مشخص میشه قضیه فقط به تحریم جشنواره فیلم فجر بر نمیگرده. کل فرهنگ و هنر ایران در 4 ماه اخیر بعد از اعتراضها دستخوش اتفاقاتی شده که کاملا در واقع کسب و کار و فعالیت رو به آستانه تعطیلی کشونده. دقیقاً میشه الان گفت 6 ماه در ایران هیچ کنسرتی با بلیت فروشی برگزار نشده. تئاترها رو دیدیم که چه اتفاقی مثلا برای نمایش پرده‌خانه خانم گلاب آدینه رخ داد. اعتراض شد. ایشون با وجود اینکه حالا استدلال‌هایی داشت میگفت تئاتر نباید تعطیل بشه. میخوام بهتون بگم که برخلاف در مجموع اگه بخوام جمع‌بندی کنم برخلاف اون چیزی که در واقع وزیر ارشاد دولت و حامیان حکومت مطرح میکنن که این فعالیت‌ها در جریان و وضعیت عادیه، مدام نشانه‌های مختلفی بروز میکنه که وضعیت کاملا غیر عادیه و به این شکل که ما می‌بینیم جشنواره هنری در بهمن ماه در آستانه بهمن ماه برگزار میشه یا قراره برگزار بشه یا نشه. ممنونم از شما علی مصلح، روزنامه‌نگار و منتقد سینما از ترکیه. نشریه وایرد گزارش داده واکنش محتاطانه شرکت‌های بزرگ فناوری مثل گوگل نسبت به تحولات ایران باعث شده کارمندان این شرکت‌ها خودشون پروژه‌هایی رو برای دور زدن فیلترینگ در ایران اجرا کنند. وایرد نوشته واکنش شرکت‌هایی مثل گوگل به تحولات در ایران، گروه‌های حقوق بشری، قانونگذاران آمریکایی و حتی کارمندان خودش رو سرخورده کرده و این در حالیه که رئیس گوگل در ابتدای اعتراضها گفته بود از مردم ایران حمایت میکنه. کارمندان ایرانی گوگل حمایت این شرکت از اوکراین رو با واکنش این شرکت به تحولات ایران مقایسه کردند و به وایرد گفتن گوگل توانایی این رو داره که برای ایرانیان کار موثرتری انجام بده. مهدی یحیی نژاد کارشناس فناوری‌های اینترنت از لس آنجلس با ماست. آقای یحیی نژاد، این گله‌ای که ایرانیان یا ایرانی تبارها در شرکت‌های فناوری میکنن فقط متوجه گوگل نیست. من بعضی از بچه‌هایی که توی فیسبوک و توییتر هم کار میکردم صحبت میکردم، اونها هم از کندی و بعضی اوقات بی‌تمایلی رؤساشون به کمک کردن یا واکنش نشون دادن به تحولات ایران عصبی بودن. با سلام به شما و بینندگان محترم شما. این خب بالاخره چنین شکایت‌هایی من شنیدم و بوده و توجه کنیم که بالاخره ایران جایی که هیچ کدوم از این شرکت‌ها هیچ بازاری درش نداشته، یعنی هیچ مشتری که بهشون پول بده ندارن. در واقع تمام خدماتی که دارن ارائه میکنن در سالهای گذشته ارائه کردن در واقع براشون فقط هزینه بوده و سودی نداشته. این یک جنبه قضیه است. یک جنبه دیگه قضیه هم اینه که خب بالاخره تحریم هایی که بر علیه حکومت ایران هست
کار رو یک مقدار سخت میکنه. یعنی هر قدمی که این شرکت ها بخوان خودشون بردارن باید خیلی مراقب باشن که این تحریم ها رو نقض نکنن، که این خب باعث میشه که معمولا وکلای این شرکت ها، که معمولا وکلا هم آدمایی نیستن که خیلی بخوان به قول معروف در زمینه پشن نشون بدن یا بخوان خیلی مشتاق کاری باشن، معمولا محتاطانه ترین کار رو میکنن و در این زمینه محتاطانه ترین کار اینه که کاری نکنیم. حالا در مورد بعضی از این شرکت‌ها، شرکت مثل گوگل، شرکت گوگل یک نان پرافیتی داره که خارج از گوگل به نام جیکسا که یک سری خدمات خب فوق‌العاده‌ای داده. به فرض یکی از اینها وی پی ان آتلاینه که چندین سال کار میکنه و در ایران هم در مواقعی کار میکنه، در مواقعی کار نمیکنه، ولی کاربران ایرانی ازش استفاده کردن. محصول دیگه‌ای داشته، محصول شیلد که کمک کرد به وبسایت‌های ایرانی که بتونن در مقابل دیداس مقاومت کنن. برای همین این کارها تا یه حدی، مثلا شرکت گوگل به نظر من کارهای جالبی کرده از طریق در واقع این بخش نانپرافیتش به نام جیکسا. منتها شرکت‌های دیگه‌ای که الان هستن مثل شرکت متا یا شرکت خود مایکروسافت واقعا خیلی کار مؤثری ما ازشون ندیدیم که کرده باشن و با توجه به اینکه خیلی از این شرکت‌ها کارمندهای ایرانی زیادی دارن و این کارمندهای ایرانی خب دلشون میخواد که فعالیت‌های بیشتری شرکتاشون بکنن، متاسفانه هنوز فعالیت بیشتری از این شرکت‌ها ندیدیم. در یک دنیای ایدئال چه فعالیتی شما انتظار دارید که شرکتی مثل گوگل یا فیسبوک انجام بدن؟ یک بخشش به نظر من بخش عمده ایش که شاید خیلی ها صرف نظر میکنن و به چششون نمیاد، مثلا امنیت کاربری و امنیت اکانت های کاربرانه. متاسفانه خیلی از کسانی که در حوزه ایران فعالیت دارند اکانتاشون مدام ساسپند میشه، غیر فعال میشه به دلایل مختلف، به دلایل فعالیت‌های ارتش سایبری حکومت ایران. و یکی از این کارهایی که واقعا لازم انجام بشه توسط این شرکت‌ها اینه که کمک کنن به کاربران ایرانی که با این مسائل مواجه نشن. در زمینه وی پی ان و دسترسی هم خیلی کارا میتونن انجام بدن که البته میگم تا یه حدی بعضی شرکت‌ها دارن کارایی میکنن، ولی میتونن سرمایه بیشتر و وقت بیشتری از کارمنداشون رو برای این کارها اختصاص بدن. ممنونم از شما. مهدی یحیی نژاد، کارشناس فناوری‌های اینترنت از لس آنجلس. ژانویه هر سال گروهی از مخالفان حق پایان خودخواسته بارداری در شهر واشنگتن دی سی جمع میشن و دست به اعتراض میزنن. در سالهای گذشته این تجمع با هدف مجاب کردن دیوان عالی برای لغو قانون پایان خودخواسته بارداری برگزار میشد، اما امسال این خواسته مخالفان برآورده شده و حق و حقوق زنان برای پایان دادن به بارداریشون به دست قوانین ایالتی افتاده. آرش علایی همکارم از مرکز واشنگتن در نزدیکی دیوان عالی به ما پیوسته. چه میگن معترضان آرش الان که تقریبا به اون چیزی که میخواستن رسیدن؟ ببین پشت من شلوغ بود، تظاهرات بود تقریبا پشت من، منتها مشکلات تکنیکی داشتیم نتونستیم سریعتر بیایم. با این حال یک جمعیت خیلی زیادی در حد چند هزار نفر اینجا ظاهر شدن، هنوز هم دارن تظاهرات میکنن. من خواستم با چند تا از این افرادی که در این تظاهرات شرکت کردم که بیشترشون بک‌گراند و پیش زمینه مذهبی دارن صحبت کنم. اینجا کنار من خواهر مری گیبریلز هست، از شهر نیویورک اومده، میخوایم با هم دیگه صحبت کنیم. Can you tell me how many times have you been to this annual protest? I've been here over 40 years. I've come. میگن 40 سال هست که در این تظاهرات ها شرکت میکنن، از سال 1973 تا حالا بوده. What does this protest mean to you, this annual protest in Washington D.C.? Well, it's partly protest, partly witness, partly celebration. So it's all about the dignity of every human life and to really communicate to every person that we can that their life, that each person's life is unique, unrepeatable, and sacred.
میگن غیر از این که بخواد فقط یه راهپیمایی باشه، در واقع یه جشن گرفتن زندگی هم هست. اینکه بخوان به مردم دنیا به همه بگن که هر فردی یک زندگی داره، فقط همون یه زندگی رو میتونه انجام بده و نباید حق زندگی کردن رو ازش گرفت. از ایشون میخوام بپرسم راجع به اون داستانی که گفتی، تا حالا این گروه در اقلیت بودن، مقابله میکردن با قانونهای سخت جنین. امسال اولین سالی هست که تبدیل به قانون شده. We talked about this briefly. For 40 plus years you have been among the opposition and now this is the first year since the Supreme Court has turned this Roe v. Wade. What do you think about that? Well, I think it's amazing. I think it's beautiful. And I think the message now is to really communicate to every person who's struggling, any person who's pregnant in non-ideal circumstances, that each of us has the capacity and the call to help others bring life to the world. میگن فکر میکنن که خیلی موقعیت خوبیه برای اینکه بخوان به مردم جهان این پیغام رو بفرستن که هر زندگی، هر یک جانی زیباست و ارزش داره. با عنوان سوال آخرم میخوام ازشون بپرسم، به خاطر که وقتی من اینجا بودم فرداد تعداد زیادی از جوانها رو دیدم و میبینم، بیشتر در مورد افرادی که مخالف سخت جنین هستن میگویند که این افراد سن بیشتری دارن. از ایشون میخوام بپرسم راجع به سن بسیار کم تظاهر کنندگان. I saw a lot of young people in this protest today. That was very surprising to me. It's a younger demographic. What do you think the younger demographic gets from the message of your protest? Purpose, meaning, dignity, that their lives have meaning and that how they give their lives to others actually matters. How they love matters. Their love matters. Thank you so much, Sister May Gabriel. Thank you so much for your time. میگویند که به نظر ایشون این پیغام که زندگی ارزش داره و به هر کسی این پیغام رو میتونن بدن. من آروم آروم میخوام بیام به این سمت، به خاطری که الانم پلیس مخفی به ما میگه که باید از این محل تکون بخوریم، اما یواش یواش دارم میام این ور. If you can show Kevin, can you show the depth? اگه بهتون اون ته نشون بدن، میبینید پلیسای کپیتال دور اومدن، نه اینکه بخوان جمعیت رو متفرق کنن، اما میخواستن جمعیت رو هدایت بکنن این ور. و اگه جلوی دادگاه عالی هم با من بیاید اینجا، الان میبینید تعدادی از کنشگران اجتماعی رو که اینجا جمع شدن، یه سری اسپیکر گذاشتن و پلاکارت های مختلفی گذاشتن اونور اونجا جلوی دقیقاً دیوان عالی آمریکا. فرداد خیلی من آدمای جوون اینجا الان دارم میبینم، میگم برای من یه مقدار سورپریز بزرگی بود اینکه اینقدر جوونها رو اینجا دیدم در جمع افرادی که اومده بودن برای یک اتفاقی سالانه‌ای که بیشتر جنبه مذهبی داره. همونجور که تو دیدی آدمایی که دور و بر من بودن خواهرای مذهبی بودن، چند کشیش من اینجا دیدم و خیلی جالب بود که اینقدر افراد جوان با سنهای خیلی کم اومده بودن اینجا و میگفتن که از حق این که بخوان در واقع این مخالفان سخت جنین خودشون اسم خودشون رو گذاشتن مدافعان زندگی و میگویند که از حق زندگی دفاع میکنن. و جالب بود که ما دیدیم تعداد زیادی از این افراد جوان امروز اینجا آمده بودن در یک راهپیمایی که هزاران، شاید هم ده‌ها هزار نفر تو شرکت کردند. موضوع حساسی است که دهه هاست آمریکایی ها رو دوشقه کرده و کشور یک صدا نیست. بسیاری موافقشن و بسیاری طبیعتاً مخالفش، همونطور که امروز هم در تظاهرات دیدیم. ممنونم از تو آرش علایی در روبروی دیوان عالی ایالات متحده. وکلای جو بایدن 6 روز بعد پیش از برگزاری انتخابات میان دوره کنگره در خانه او در ایالت دلور و دفتر کارش در واشنگتن دی سی تعدادی اسناد طبقه بندی شده و محرمانه پیدا کردن، اسنادی که بایدن در دوران معاونت ریاست جمهوری به اونها دست یافته بود. اما این خبر برای 68 روز مسکوت مونده. 68 روز سکوت بایدن و مشاورانش این روزها بدل به چالشی جدی شده و سوالات بسیاری رو درباره صداقت دولت ایجاد کرده. واشنگتن پست نوشته بایدن و مشاورانش با سکوت در برابر این اسناد یافته شده 6 روز قبل از انتخابات میان دوره‌ای شبیه استراتژی ترامپ عمل کردند.
سمیرا قرایی همکارم از کاخ سفید به ما پیوسته. سمیرا، میدونیم که شرایط افشای این اسنادی که آقای بایدن در دست داشته با شرایط آقای ترامپ متفاوت هست، اما نتیجهش تقریبا یکی هست و استراتژی که اونها پیش گرفتن هم یک شباهت‌هایی داره با اون یکی. دقیقا همینطوره. داستان افشای این مدارک بسیار با هم متفاوت است. اونچه که برای آقای بایدن اتفاق افتاد با اونچه که برای آقای ترامپ اتفاق افتاد بسیار متفاوته و تیم بایدن حساب میکنم و مشاوران و وکلاش هر کاری کردن تا پرونده اونها شبیه پرونده آقای ترامپ نشه و در نهایت موفق نبودند. همونطور که اشاره کردی در نهایت هر دو نفر دارن به این متهم میشن که پنهانکاری کردن، دارن به این متهم میشن که خواستن افکار عمومی رو فریب بدند. این 68 روز سکوتی که بهش اشاره کردی بسیار نکته مهمی هست. پیش از 6 روز قبل از اینکه انتخابات میان دوره کنگره بخواد برگزار بشه، این مدارک در دفتر کار آقای بایدن اینجا در واشنگتن پیدا شد، اما ماجرا مسکوت ماند. وکلای آقای بایدن، وکلای شخصیش تصمیم گرفتند که تنها این مدارک رو تحویل آرشیو ملی آمریکا بدن بنابر یک قانونی به نام قانون اسناد رئیس جمهور که از زمان واترگیت به بعد وضع شده. رؤسای جمهور و معاونانش موظفند که هر گونه اسناد طبقه بندی شده و محرمانه رو برگردونن به آرشیو ملی آمریکا. در اون دفتر کاری که آقای بایدن در واشنگتن داشت، اونجا رو می‌خواستن تحویل بدن، می‌خواستن مدارک رو جمع بکنن که یک پوشه‌ای رو پیدا کردن که تعدادی اسناد محرمانه درش بود. اینها رو تحویل دادن و سعی کردن سکوت کنن، سعی کردن که مسئله رو رسانه‌ای نکنن. یک بیانیه هم کاخ سفید آماده کرده بود، اما این بیانیه رو منتشر نکردند برای اینکه کسی از مطبوعات آمریکا، از رسانه‌ها متوجهش نشد. انتخابات برگزار شد. یک روز بعد از انتخابات آقای بایدن راجع به پیروزی دموکرات‌ها صحبت کرد، در حالی که همه این مسائل در حال روی دادن بود. مکالماتی بین کاخ سفید و وزارت دادگستری در جریان بود تا روز 6 ژانویه که از CBS به کاخ سفید تماس میگیرند و ازشون میخواند که راجع به این مسئله اطلاعی بدند. خبر درس کرده بود تا 9 ژانویه این اتفاق به طول میانجامه. 9 ژانویه ماجرا عمومی میشه. آقای بایدن در مکزیک بود، از اون میپرسند راجع به این مسئله و میگه خودش هم شگفت زده شده از پیدا شدن این مدارک. اما یک نکته بسیار مهمی این وسط اتفاق افتاده، اون همینه که از زمانی که مدارک کشف میشه، اولین سری مدارک، 6 هفته بعد سری دوم از مدارک پیدا میشه در خانه شخصی آقای بایدن در دلور، در یک پارکینگی که آقای بایدن کوروت 1967 خودش رو اونجا پارک میکرده. مدارک طبقه بندی شده دولت آمریکا در اون پارکینگ بوده و روزی که از آقای بایدن در مکزیک پرسیده میشه راجع به این مدارک چه میدونه و چه برای گفتن داره، آقای بایدن اون زمان میدونسته که سری دوم مدارک هم پیدا شده اما راجع بهش صحبت نمیکنه و این سکوت، این استراتژی که دولت بایدن انتخاب کرد برای اینکه بخواد این ماجرا رو مدیریت کنه، اینجا بسیار چالش برانگیز شده. بسیاری او رو متهم میکنند که همون راهی رو در پیش گرفت که ترامپ گرفت و افکار عمومی رو روشن نکرد، توضیح نداد که چه اتفاقی افتاده. با این همه دفاعی که بایدن داره و وکلاش و مشاورانش این هست که روند قانون بالاتر از روند سیاسی و روند خبری قرار میگیره و اونها سعی کردن در این مدت همکاری تمام و کمالی با وزارت دادگستری انجام بدن و به خاطر همین ماجرا رسانه‌ای نکردند و در حال حاضر هم در حال همکاری بسیار تنگاتنگ و نزدیک با وزارت دادگستری هستند. اما نکته همین جاست که چقدر افکار عمومی آمریکا این مسئله رو قبول میکنه و اون چیزی هم که تیم بایدن به دنبالش بود این که وزارت دادگستری فکر بکنه که این اتفاق ساده بود و حالا چشم بپوشونه و ماجرا مختومه بشه. این اتفاق هم نیفتاد. یک بازرسی رو آقای مریک گارلند دادستان عمومی انتخاب کرده و این مسئله در حال حاضر در دست بررسیه که آیا این مدارک، این اسناد طبقه بندی شده دولت آمریکا که باید در جای امنی از اونها نگهداری بشه، آیا اینها به عمد برداشته شده و به عمد تصاحب شده؟ چه اتفاقی افتاده؟ چگونه این مدارک سر از خانه آقای بایدن درآورده؟ چطور سر از دفتر کار آقای بایدن درآورده؟ قبل از اینکه وارد این دفتر کار آقای بایدن بشه این مدارک، آقای بایدن در مکلن در ویرجینیا
نیویورک در یک خانه 1114 متری زندگی میکرده، اونجا کار میکرده، این مدارک اونجا بوده. در 2018 این دفتر رو میگیره میاد اینجا و این مدارک معلومه چگونه سر از واشنگتن در میارند. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم از داخل کاخ سفید با ما. ممنون از همراهیتون با این برنامه 24. اجازه بدید برنامه رو با تصاویر زنده دوباره از لیما پایتخت پرو به پایان ببریم که 2 هفته است بعد از برکناری رئیس جمهوری سابق ناآرامه.